سلام و عرض ادب خدمت همه شما دوستان و همراهان. اینجا کانال رازه و من فراز هستم. خوشحال و خرسند از اینکه قرار چند دقیقه رو باهات همسفر باشم. توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم و تمام تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که برات تازگی داشته باشه، بتونه یه جای ذهنت قلاب بشه، توی یک سری از بزنگاه ها بتونی یک سری تصمیمات درست رو بگیری و همین دیگه. اگر به تازگی وارد چنل شدی من بهت خیر مقدم و خوش آمد میگم. اگرم از رفقای قدیمی هستی که میدونی که اتفاقی که اینجا میفته فرکانس ذهنمون رو روی امید و خوشحالی و آرامش و البته آسایش قراره که تنظیم کنیم. بیشتر از این صحبت نمی کنم. آماده میشیم برای غزل امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا تو فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی اینکه تمرکز کنی، تخیل کنی، تجسم کنی، تصور کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. خب بریم ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. یاد باد آن که ز ما وقت سفر یاد نکرد، به وداعی دل غم دیده ما شاد نکرد. آن جوانبخت که میزد رقم خیر و قبول، بنده پیر ندانم ز چه آزاد نکرد. کاغذ این جامه به خوناب بشویم، که فلک رهنمونیم به پای علم داد نکرد. دل به امید صدایی که مگر در تو رسد، ناله ها کرد در این کوه که فرهاد نکرد. سایه تا باز گرفتی ز چمن مرغ سحر، آشیان در شکن طره شمشاد نکرد. شاید در پیک صبا از تو بیاموزد کار، زان که چالاکتر از این حرکت باد نکرد. کلک مشاطه صنعش نکشد نقش مراد، هر که اقرار بدین حسن خداداد نکرد. مطربا پرده بگردان و بزن راه عراق، که بدین راه بشد یار و ز ما یاد نکرد. غزلیات عراقی است سرود حافظ، که شنید این ره دلسوز و که فریاد نکرد. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی. در این غزل حافظ گله‌منده از شاه شجاع که موقع سفر ازش به هر دلیلی خداحافظی نکرده و حافظ گله‌مند شده. با این حال حافظ با ادب هرچه تمامتر از او یاد میکنه و اونو جوانبخت و خودشو غلام و بنده اون میدونه و در ادامه غزل به زیبایی ناله های دل خودشو از فریادهای فریاد در کوه بیستون جانسوزتر میدونه. تو بیت اولش میگه یاد باد آن که ز ما وقت سفر یاد نکرد، به وداعی دل غم دیده ما شاد نکرد. یادش به خیر و نیکی، اونی که بی خبر بی سر و صدا عزم سفر کرد و وقت رفتن یادی از ما نکرد که اگرچه میتونست با یه خداحافظی دل ما رو شاد کنه ولی خب بی خبر رفت. تو بیت دوم خیلی جالب داره میگه. تا حالا برات پیش اومده که مثلا منتظر یک خبری، پیغامی از کسی باشی و بدونی که یک پیغام اون، یک توجه، یک نظر از اون میتونه حالتو خوب کنه، دلتو شاد کنه؟ پیش اومده واسه اینجوری میگه تو بیت دوم: آن جوانبخت که میزد رقم خیر و قبول، بنده پیر ندانم
ز چه آزاد نکرد. میگه اون جوان نیکوتاله که لطف و مرحمتش شامل حال همه میشد و همیشه تعداد خیلی زیادی از بردگان و بندگان خودش آزاد میکرد، نمیدونم چرا نسبت به من سال خورده بی توجه بود و منو آزاد نکرد. منظورش آزادی از اسارت نیست، منظورش اینه که چرا بهش یک پیغام خداحافظی نداد که اون از این فکر و از این حال بد رها بشه، اسیر حال بد الان. کاغذ این جامه به خونا بشویم، که فلک رهنمونیم به پای علم داد نکرد. میگه شکایت خودم رو مینویسم با خون دلم. کاغذ این جامه منظور میگه شکایت نامه است، عرض حاله. میگه شکایت خودم رو با خون دل مینویسم و دادخواهی میکنم، زیرا گردش روزگار مرا به پای علم دادخواهی رهنمون میکنه. علم داد چوبیه که هر کسی که حالا عرضه و شکایتی داشته و میخواست اونو به دست قاضی برسونه، میومده زیر اون چوب که اون علم بوده عرضه حال خودشو مینوشته. منظور اونه. دل به امید صدایی که مگر در تو رسد، ناله ها کرد در این کوه که فرهاد نکرد. میگه دل عاشقم در کوه فریادها سر داد که شاید صدام به گوشت برسه. ناله های پرسوز که فرهاد عاشق در فراق شیرین سر نداده. چنین صدایی در کوه پیچیده. سایه تا باز گرفتی ز چمن مرغ سحر، آشیان در شکن طره شمشاد نکرد. میگه از وقتی که رفتی این باغ و چمن دیگه رنگ و بویی نداره، بوستان دیگه خبری از رونق درش نیست، بلبل دیگه توی شاخه‌های شمشاد و درختان آشیون نمیسازه. یعنی وقتی که تو نیستی هیچ رنگ و بویی نداره. و چقدر جالبه که توی بیت ششم تمثیلی رو به کار میبره، کنایه‌ای رو میگه، به قول ما متلکی رو میگه که خیلی زیرکانه است، خیلی هوشیارانه است، خیلی آگاهانه است، خیلی درش عشق نهفته است. شاید در پیک صبا است و بیاموزد کار، زان که چالاکتر از این حرکت باد نکرد. میگه چقدر خوبه که باد صبا، باد صبحگاهی، چالاکی و سری بودن از تو یاد بگیره. طوری که تو گذاشتی رفتی، باد نمیتونه به گرد پای تو هم برسه. چقدر خوبه که باد هم اگر میخواد حرکتی بکنه، اقدام و عملی بکنه، از تو یاد بگیره. طوری که تو رفتی باد نمیره. کلک مشاط صنعش نکشد نقش مراد، هر که اقرار بدین حسن خدا داد نکرد. میگه هر کسی که اقرار به زیبایی تو نکنه و گواه نده خوشبخت نیست. مطربا پرده بگردان و بزن راه عراق، که بدین راه بشد یار و ز ما یاد نکرد. رو میکنه به مطرب، به اون نوازنده، میگه آهنگو تغییر بده و در دستگاه عراق بنواز. به این دلیل که یار که از این راه رفت و از ما یاد نکرد، راهی که به عراق منتهی میشد و داره میگه پس تو هم در دستگاه عراق بزن تا اون که از ما یادی نکرده ولی ما از اون یاد بکنیم. در ضمن عراق کنونی منظور نیست، عراق عجمه، یه منطقه‌ای بوده حوالی اصفهان و همدان امروزی که شاه شجاع به اون مسیر داشته میرفته و حافظ به مطرب میگه که در دستگاه عراق بنواز. اون که انقدر معرفت نداشته از ما یاد کنیم، ولی حداقل ما اینجا یه یادی از او بکنیم. غزلیات عراقی است سرود حافظ، که شنید این ره دلسوز که فریاد نکرد. میگه آواز حافظ غزلهای عراقیه
چه کسی رو میشناسید که با شنیدن این دستگاه اندوهگین نشه، غمخوار نشه، با این سوزی که این اشعار و این ابیات داره متاثر نشه؟ با این توضیحاتی که نسبت به ابیات دادم بریم سراغ پیام امروز، ببینیم برای امروز من و تو چی داره. پیام میگه ناراحتی در وجودت رخنه کرده. حس میکنی که از هدف و مقصودت که برای خودت تعیین کرده بودی فاصله گرفتی، یا اینکه عزیزی نسبت به تو بی‌توجهی و بی‌اعتنایی میکنه. انتظار و امید داشته باش، تو به هدفت نزدیکتر میشی، پس نگرانی و غم از دلت بیرون کن. اما این رو هم بدون که با ناله و شکایت کاری از پیش نمیره و چقدر خوبه که برای رسیدن به هدفت، برای رسیدن به مقصودت صبر کنی. بعضی موقع بین افکار ما و اهداف ما فاصله هایی به وجود میاد. خیلی از مواقع توی زندگی دوچار یک سری رکود میشیم، نه رکود اقتصادی، رکود فکری، و میبینیم که کارها پیش نمیره. خیلی از اتفاقات توی ذهنمون به خوبی رقم میخوره ولی توی واقعیت جامعه عمل به خودش نمیگیره. خیلی وقتا این احساس رو میکنیم که تلاشمون بی نتیجه است، گرچه که قصد جبران داریم ولی این فرصت دوباره به ما داده نمیشه. و پیام داره میگه همونجوری که تا به حال راز دل خودتو با هیچ کس نگفتی، از این به بعد هم رازدار باش و به تلاشت ادامه بده که موفق میشی. پیام میخواد بهت بگه که موفقیت از آن کسانیه که استمرار دارن و صبور هستن و امید دارن. این موضوعی که میخوام بگم شاید خیلی ارتباط مستقیم با خود این پیام نداشته باشه، ولی دیروز متوجه موفقیت کسی شدم، موفقیت مالی، معنوی، کاری، شغلی، که خیلی اتفاقی یک ویدیویی ازش داشتم میدیدم که مال 10 سال 12 سال پیشش بود، موقعی که داشت کارشو شروع میکرد. اگر به هم میگفتن که این ویدیویی که الان داری میبینی این قراره در 10-12 سال آینده یک فرد موفقی بشه، محال ممکن بود که باور کنم. خیلی کودکانه داشت صحبت میکرد 10-12 سال پیش که ویدیوشو میدیدم، به واسطه کاری باش آشنا بودم، با خودش نه با بیزینسش. خیلی کودکانه همش صحبت از کارهایی میکرد که دوست داشت اتفاق بیفته و هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده بود و قرار بود که ما نسبت به اون کارش یک تصمیمی بگیریم که ببینیم باهاش میخوایم کار کنیم یا نه. خیلی بلند پروازانه صحبت میکرد. بعضی جاها اگر اون جذابیت صحبت کردنش نبود شاید اصلا صحبتشو قطع میکردم و اصلا جلسه رو ترک میکردم. ولی خوشحالم که اون روز اون جلسه ادامه داشت و الان بعد از 10-12 سال که دارم نگاش میکنم میبینم که 99% چیزهایی که اون روز داشت میگفت اتفاق افتاده و امروز تأثیرش نه تنها توی زندگی خودش بلکه توی زندگی 100 نفر دیگه حداقل هستش. توی ذهنم تحسینش کردم، توی ذهنم بهش آفرین گفتم و وظیفه خودم دونستم که امروز توی این پیام بخوام به گوش تو برسونم. هر چیزی رو که بتونی تصورش کنی، هر چیزی که در چارچوب ذهن تو شدنی باشه، بدون که توی واقعیت هم شدنیه. تا موقعی که بترسی، تا موقعی که حتی نتونی توی ذهن خودت شکلشو ترسیم کنی، کائنات هیچ اقدام و عملی نمی کنن که هیچی
حتی شاید سد راهت هم بشن. چطور ممکنه که تو از نگهداری یک خونه 400-500 متری بترسی، از نظافت کردنش، از برقراری امنیتش، و بعد برای تو همچین چیزی پیش بیاد؟ بهش فکر نکن. بدون موقعی که تو اون 500-600 متر منزل رو داشته باشی، 1000 تا راه برای نگهداریش هست. از چیش میترسی؟ تو حتی نمیتونی الان تصور داشتنش رو بکنی، بعد میخوای خدا بهت بده. نه، اینجوری نیستش. تو بی حد و مرز فکر کن، بی دلیل تجسم کن، با دیتیل، با جزئیات، گوشه به گوشش رو توی ذهن خودت هر موفقیتی رو که میخوای بکش. مثالش رو همین الان زدم که 10-12 سال پیش داشتم ویدیویی رو میدیدم که باید بعدش تصمیمی میگرفتیم که تو اون جلسه که بخوایم با این شخص کار بکنیم یا نه. و الان بعد از گذشت 10-12 سال 99% حرفایی که اون روز داشت میزد به تحقق پیوست و من مطمئنم که این قدرت امید و تلاشش بوده، اون نیرو محرکش امیدش بوده که هلش داده و این اتفاق افتاده. از این مثال ها بی نهایت توی دنیای واقعی هست. بی نهایت تو خودت سراغ داری. فوری دنبال این نریم بگردیم که بگیم اوه اون شانس داشته، اوه اون که پدرش فلان جور، اوه اون شرایط ارتباطات داشته. اینجوری نیست. امروز امید نقش به شدت بزرگی باید توی زندگی همه ما داشته باشه. برای اینکه بتونیم خوب فکر کنیم، ایده و راهکارهای جدید پیدا کنیم و پیشرفت کنیم، باید به فکر تقویت امید در زندگی باشیم. اینو ایمان دارم، میدونم که تو هم باورش داری که هیچ کس نمیتونه در اوج ناامیدی تلاش کنه و به خواسته هاش برسه. همه ما حتی برای لذت بردن از زندگی هم به امید نیاز داریم. کسی که به اومدن روزهای خوب امید نداره، از اون چه که فعلا هم در اختیارش هست لذت نمیبره. اینو مطمئنم. اگر به من بگن که امروز تعریفت از زندگی چیه، میگم که معنی واقعی زندگی همین امید داشتن و لذت بردن و تلاش کردن برای ساختن آینده است. من ایمان دارم، باور دارم تویی که الان داری این پیامو میشنوی و داری کمک میکنی به در جریان بودن این انرژی، وظیفه‌ای و رسالتی داری. نه تنها این که خودت باید امیدوار باشی، بلکه وظیفه داری دیگران رو امید بهشون بدی. وظیفه داری به دیگران کمک کنی که امیدوار باشن، به نزدیکانت، به دوستانت، به خانوادت. این راهکارهایی برای اینکه این انرژی در جریان باشه. چجوری میتونی بهشون امید بدی؟ به احساساتش گوش بدی، به اهدافش گوش بدی، قضاوتش نکنی. یه راه عالی دیگه به اشتراک گذاشتن تجارب موفقیت. اگه تجربه‌های موفقی تو زندگی داری، اونو با دیگران به اشتراک بذار. این میتونه افرادو به این سمت سوق بده که باورشون بشه که از نقطه A شروع کردی به نقطه B رسیدی و این یعنی شروع حرکت یک انرژی در خودت و در دیگرانو تشویق کن برای یادگیری مهارت‌های جدید. بهشون امید بده که بتونن توی مسیر تلاش بیشتری بکنن. قدرت تصویر سازی رو دست کم نگیر. اگر گفتم بتونی چیزی رو در ذهنت تجسم، تخیل کنی، حتما این به تو کمک میکنه برای امیدوار تر زندگی کردن. بتونیم هدف گذاری کنیم تو زندگیمون، هدفهای کوچیک و دست یافتنی برای خودمون و دیگران درست کنیم و به دست آوردن این موفقیت‌های کوچیک، اهدافی که بهش رسیدیم، میتونه به ما کمک کنه که تلاشمون رو بیشتر کنیم، امیدوار باشیم برای درست کردن فردایی بهتر برای خودمون و برای دیگران.
و من از تو ممنونم که در این امر خطیر با من همراه هستی. من امروز با رسوندن این پیام به تو و تو فردا با انجام دادنش برای یک نفر در کنار خودت داری این رسالت رو با من همراه میشی و من بابتش سپاسگزارم و من بابتش شاکرم. بابت بودنت ممنونم. مرسی که داری کمک میکنی دنیای قشنگتری داشته باشی. ممنونم ازت که داری کمک میکنی عاشقانه تر زندگی کنیم. من ازت ممنونم. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. لایک ها و کامنت های شما به من انرژی میده. همه کامنت ها رو با دقت میخونم و تا اونجایی که بتونم پاسخ میدم و همین دیگه. همین یه دعای کوچیک میکنم و از حضور توی دوست داشتنی مرخص میشم. پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را برهم نزند. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پروردگارا به حق عزت دیاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم، کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. پوینده باشی و پایدار.